اما اگر کمپرسور با خطای معمولی در اثر دما شروع به کار کرد و خاموش شد، اون وقت میتونید برید تو پایه های 11 و 12 رو بررسی بکنید. نقطه خطاتون بزرگتر از 11.5 کیلو اوم هستش، البته تو دمای 100 درجه سانتیگراد. پس تو دمای 100 درجه سانتیگراد 11.5 کیلو اوم وجود داره. ببینید دمای سیمپیچ وقتی که بالا میره به چندین علت میتونه بروز بکنه، اما ما شایع تریناشو در نظر میگیریم. شایع ترین علت سوپرهیته. خب وقتی که سوپرهیت بیشتر از 20 درجه باشه، خب این میتونه باعث افزایش دمای سیمپیچ بشه. کاهش بیش از حد بار بدون خنک کنندگی اضافی، وقتی که فرض کنید دبی گاز ساکشنمون کم بشه، خنک کنندگی هم بر وجود نداشته باشه، خب نسبت تراکم هم بالا میره و داغ میکنه سیمپیچ. آلودگی وجود داشته باشه، زیاد کمپرسور روشن خاموش بشه، هم چنین اتفاقی بروز میکنه. درگ کردن و کشیده شدن روتور داخل استاتور ناشی از خوردگی مکانیکی هم این هم میتونه باعث بروز چنین مشکلی بشه. خب اگه کمپرسور به دلیل سنسور دمای گاز دیسچارج خطا بده، اون موقع چی؟ شایع ترین علت اون مقادیر بالای دمای ساکشنه. پس ما میتونیم بگیم که سوپرهیت ساکشن ما بالا هست که باعث شده سوپرهیت دیسچارج بره بالا و دمای دیسچارج بره بالا. یکی دیگه از علتاش میتونه تعداد استارت های زیاد باشه توی زمان کم، کاهش بیش از حد بار، خنک کنندگی اضافی وجود نداشته باشه، عملکرد کمپرسور خارج از نمودار اینولوپ باشه. ببینید تو تمامی این موارد کمپرسور خارج از نمودار اینولوپ کار میکنه. پس ما نیاز هستش که نمودار اینولوپ رو حتما بررسی بکنیم. کمبود روغن هم چنین مشکلی رو به وجود میاره. خیلی وقتا هست ما میبینیم که روغنی که استفاده شده روغن کیفیت پایین هستش، روغن مناسب نیست. اون هم میتونه باعث به وجود اومدن چنین مشکلی بشه.